اگه میخوای تمام نکات پخت یه مرغ شکمپر مجلسی و خوشمزه رو اونم بدون فر رو توی قابلمه یاد بگیری، این ویدیو رو تا آخر ببین. اول از همه مرغمون رو با ادویه‌هایی که تو کپشن نوشتم ماساژ میدیم. بعد بهش زعفرون میزنیم، هم روش هم توی شکمش. بازم ماساژ میدیم و در آخر با آب لیمو ترش و پیاز و فلفل دلمه میذاریم چند ساعت بمونه تا حسابی طعمدار بشه. میریم سراغ درست کردن مواد داخل شکمش. پیازمون رو خوب سرخ میکنیم، نمک و فلفل و زردچوبه میزنیم و سبزیمون هم تفت میدیم. حالا نوبت اضافه کردن رب اناره که اصل کاریه. باید خوب و با کیفیت و خوشمزه باشه که ما مثل همیشه از زیتون لنگ گرفتیم. بعد از یه تفت کوچیک گردو، زرشک، آلو بخارا و آلو قیسی رو هم اضافه میکنیم و بعد از یه تفت کوچیک این مواد جذاب و خوشمزه آماده است. بعد از اینکه پیاز و فلفل رو از مرغ جدا کردیم، توی شکمش رو حسابی با مواد پر میکنیم. تهش هم یه سیب زمینی کوچیک میذاریم و با نخ و سوزن مخصوص آشپزی میدوزیم یا با خلال چوبی فیکسش کنید. پاهاش هم به هم دیگه میبندیم، دور بالش هم همینطور محکم میبندیم و تو روغن همراه یک کمتر برای طعم بهتر همه طرفش رو سرخ میکنیم. بعد از توی این روغن درش میاریم و توی یه قابلمه دیگه میذاریم. یه سس خوشمزه و متفاوت هم براش درست میکنیم. پیاز رنده شده رو تو تابه میریزیم تا آبش کشیده بشه. بعد با یه روغن زیتون خوش عطر و طعم و خالص حسابی سرخشون میکنیم. نمک و ادویه میزنیم و ناردون رو اضافه میکنیم. یکم که تفتش دادیم رب گوجه و رب انارم اضافه میکنیم و تفت میدیم. در آخرم آب و مقداری زعفرون میریزیم و میذاریم یه جوش بزنه تا رب حسابی توی موادمون باز بشه. بعد از اینکه سسمون آماده شد روی مرغمون میریزیم و میذاریم 2 ساعت با شعله ملایم بپزه. ما همه این خوشمزه های شمالی هم از زیتون لنگ گرفتیم که همه محصولاتشون دستچین شده از باغ خودشونه. این رب انار غلیظ و خالصشونه که 3 تا طعمش هم دارن. انواع زیتون هم دارن، از ساده بگیر تا طعمدار. مثل این زیتون تمشکی که خیلی خاص و فوق العاده است. زیتون کیوی و زیتون پرورده عالی شد. بقیه طعماش هم تو پیجشون هست. رو این 2 تا محصول هم که ضمانت بازگشت وجه دارن. خب دیگه مرغمون آماده است. تو زمانی که مرغتون داره میپزه حتما چند بار از سسش روش بدین. برنجمون هم میکشیم و تزیین میکنیم. اینم از مرغ شکمپر مجلسی و فوق‌العاده خوشمزه‌مون که خیلی راحت و بدون فر آماده شد. راستی زیتون لند از امروز که جمعه است به مناسبت بلک فرایدی یه تخفیف 10% هم روی همه محصولاتش گذاشته. تا فصل پاییزه و قیمتشون مناسبه، بهترین زمان سفارشه. ارسالم به کل ایران دارن. نگم براتون از خوشمزگی این مرغ با این سس ناردونی.